خوش اومدید به شهر جادو جنبل آمریکا، نیو اورلیز، ایالت لوئیزیانا. اینجا معروفه به خاص‌ترین و منحصر به فردترین شهر زنده آمریکا، ترکیبی از فرهنگ کارائیبی، فرانسوی و جنوب آمریکایی. فکر کن آمریکا با خرید این ایالت یهو 2 برابر شد. از همونجا رشد آمریکا و بزرگ شدن آمریکا شروع شد. و بعدش هم که اومد تگزاس و کل ناحیه غربی از مکزیک گرفت، بعدش هم آلاسکا رو از روسیه گرفت و تبدیل شد به آمریکای کنونی که بیش از 5 برابر ایرانه. ولی همه چیز از خرید ناحیه لوئیزیانا که هنوز این ایالت لوئیزیانا به همون اسمه که اسمش از کینگ لوئیس 14 فرانسه میاد. کل رشد آمریکا از همون معامله تاریخی معروف به بهترین معامله تاریخ شروع شد. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. بریم با این خاص‌ترین شهر آمریکا آشنا بشیم که حقیقتا خودمون داریم اینجا راه میریم کف کردیم که چقدر یه شهر میتونه زیبا باشه. بزن بریم. لباسشون رو میکشن بالا، ببخشید سینه هاشون رو نشون میدن. کیسه های خوناشامیمون رسید توی همین کیسه ها. یعنی چی؟ و از هانیه پرسیدیم که قضیه این همه جادو جنبل و وودودال و اینا چیه توی نیو اورلینز. سفر نیو اورلینز ما از دیروز شروع شد که از هیوستون مسیر زمینیمون توی ایالات جنوبی آمریکا رو ادامه دادیم تا رسیدیم به ایالت لوئیزیانا. قبل از اینکه بریم از دیروز شروع کنیم و با ترتیب زمانی درستش ولاگو پیش ببریم، خواستم بهتون زمینه کافی راجع به این شهر عجیب و غریب و زیبا رو بدم. اینجا جزء جاهایی بوده که تحت پوشش فرانسه بوده، برخلاف بخش عمده آمریکای شمالی که دست انگلیس و اسپانیا بوده. اینجا و همچنین یه نواری تا برسه به کانادا دست فرانسه بوده. جالبه با وجود اینکه فقط ایالت لوئیزیانا نبود که توی این معامله از فرانسه به آمریکا رسید، کل ایالات دیگه من جمله میزوری، آرکنسا، کانزاس، آیووا و حتی بخشایی از مینسوتا و ایالت‌های دیگه بخشی از همین معامله بود که اوایل قرن 19 این ناحیه از آمریکا رو از فرانسه رسوند به آمریکا و مساحت آمریکا بیش از 2 برابر شد. ولی فقط توی این شهر نیو اورلینز هست که اینقدر پررنگ و واضح آثار فرهنگ فرانسوی مونده. دلیلش اینه که بقیه این ناحیه خیلی جمعیت گسترده و کوچیکی داشت. فقط تو این قسمت لوئیزیانا بود که فرانسوی‌ها پایگاه زده بودن، ساخت و ساز کرده بودن. به خاطر همین بعد از اون معامله بقیه این مساحت رو خود انگلیسی‌ها اون موقع اومدن توشون ساخت و ساز کردن و سکونت اصلی رو تشکیل دادن. ولی نیو اورلینز از قبل این فرهنگ توش جا افتاده بود و باقی موند. حالا بیشتر راجع به این واقعه صحبت می‌کنیم. اصل معروفیت نیو اورلینز به خاطر فستیوال یا پرید ماردیگرا هست که اواخر فوریه یا اوایل مارچ هر سال برگزار میشه. 2 هفته کامل همینجوری پرید میاد از توی خیابون رد میشه که توی این مراسم کروهای مختلف، در واقع گروه‌های مختلف که بهشون میگن کرو آف فلان، هر کدومشون به اسم کرو آف یه چیزی هستن، میان از اینجا رد میشن، بیزینس خودشون یا گروه خودشون رو به یه نحوی به نمایش میذارن. ولی ما تو زمان خود ماردیگرا نیومدیم، ولی زمان هالووین بهترین زمانی هست خارج از اون زمان ماردیگرای اصلی که میشه یه تجربه خیلی شبیه بهش داشت. یه پرید برگزار میکنم به اسم کرو آف وود که ما دیشب که رسیدیم دیدیمش، در ادامه ولاگ خواهید دید و امروز هم همچنان توی این خیابون بربن پر رژه‌های مختلف و برنامه‌ها و دورهمی‌های مختلفه. حالا جالبه که این مراسم ماردیگرا در اصل ریشش یه مراسم مذهبی مسیحی فرانسوی بوده که در واقع توی فت تیوزدی که فرانسویش میشده ماردیگرا، روز قبل از شروع روزه 40 روزه‌شون بوده. به خاطر همین میگفتن این روز باید تا میتونیم بخوریم و بیاشامیم و جشن بگیریم که دیگه قراره وارد یه روزه طولانی بشیم. و اولش از اونجا شروع میشه که حالا مثلا اشرافی‌ها مهمونی‌های مجلل میگرفتن، ولی بعدش در طی دهه‌ها تبدیل میشه به یه همچین مراسم جالبی که البته 2 جنبه داره. یه جنبه خانوادگی داره که اون رژه اصلیه، یه جنبه
جنبه مثبت 18 داره که تو این خیابون بربن که الان هستیم اتفاق میفته. بعد از اینکه اون پرید اصلی تموم میشه، ملت میریزن توی این خیابون بربن. خانوما برای گرفتن جایزه یا گردنبندای نمادین این مراسم لباسشون رو میکشن بالا، ببخشید سینه‌هاشون رو نشون میدن یا به اصطلاح فلش میکنن که این جایزه رو بگیرن. ولی این قسمتش مربوط به همین خیابون بربنه. اون پرید اصلی پرید خانوادگیه. حالا در اصل جالبه که این رسم جایزه دادن افراد توی پرید به مردم کنار خیابون در واقع اونم از اروپا شروع شده بوده اوایل که اشرافی‌ها توی رژه‌ها به آدمای عادی مثلا جایزه میدادن. اما زمانی که این پرید برای اولین بار راه میفته، اون رسم قدیمی اروپایی با این ضیافت مذهبی ترکیب میشه و تبدیل میشه به یه همچین برنامه‌ای که همه گروه‌ها میان و همینجوری جایزه آب نبات شکلات پرت میکنن و الان به جای دیگه دنیا هم رسیده. مثلا ما توی جشن سال نو فیلیپین دقیقاً همین سیستم رو دیدیم که شکلات آب نبات پرت میکردن. توی جشن روز استقلال توی آلاسکا هم همین سیستم رو دیدیم و کلاً به اقصا نقاط دنیا این رسم گسترش پیدا کرده، ولی اصلش مربوط میشه به همین پریدای ماردیگرای نواورلینز. و حالا بهترین زمان خارج از خود ماردیگرا برای تجربه کردن این پریدای شبیه ماردیگرا زمان هالووینه که این کرو آف بو میاد میگذره و به همون سبک کروهای مختلف که با کی مینویسنش که یه تفاوت نمادینی با اون کلمه کرو با سی داشته باشه، این گروهای مختلف میان رد میشن، جایزه میدن به آدما. و الان میریم از اول ولاگ شروع میکنیم که تازه داشتیم از هیوستون میومدیم سمت نیورلینز و میرسیم به مراسم کرو آف بو که توی شب برگزار شد. جشن هالووین رو میبینیم و بعد میایم ادامه میدیم، میرسیم به امروز که داریم توی این خیابون بربن و بقیه جای نیورلینز میگردیم. کاستیوم نیورده، اومدیم والمارت براش پیدا کنیم. نگاه کن چی پیدا کرده، تیشرت روش نوشته This is my Halloween costume. تمام خوبه دیگه، تمام همین عالی. اینو ببین، این خیلی خوب بود. I got your back. خیلی باحال. الان دیگه فقط نیم ساعت فاصله داریم با نیورلینز و بین ما و باحال‌ترین جشن هالووین دنیا نیم ساعت جاده فقط فاصله است. با سرعت 160 کیلومتر داریم میریم سمت نیورلینز و نیکا در حال آرایش هالووین. آره دیدم وقت نمیشه دیگه، سریع زدم تو کار وسایل در آوردم و گفتم آرایش صورتم حداقل بکنم. انقدرم چپ و چوله شد توی حرکت داره میکنه ماشین، تو ماشین دارم اینجوری سریع فقط آرایش میکنه. ولی فکر کنم چیز خوبی عذاب داره. احسانم فکر کنم ترسید سری سرعت آورد پایین، درسید تو بلاک بیفته پلیس بیاد بگیرتش. یه لحظه فقط سرعت رفته بود بالا. دیگه به هر حال هیجان لازمه دیگه. گفتیم قبل از اینکه اونجا آدرنالین میبریم بالا، از همین الان حالمون خوب باشه. بله بله. اینا دارن میرن برای پرید. یعنی انقدر لب مرزی رسیدیم که حتی وقت نکردیم هتل رو چکین کنیم. ماشین رو آوردیم انداختیم تو پارکینگ، همینجا لباسامون رو عوض کردیم که بریم سمت پرید. ستاپ من فقط همین دوربین است، لباسم همینجا کندم عوض کردم، موهامو گذاشتم با همین یه دونه دوربین گوشی. آره ببین از این همسرا اختیار کنید که انقدر خوب و راحت بتونه هر جایی آماده بشه برای برنامه. ولی کرانم و تاجم رو یادم رفت بیارم. خانوم راحتگیر سخت نگیر به این میگن. نیکا ببینمت خوشگلم، باحال شدی. خب آماده ایم که بریم توی یکی از باحال‌ترین برنامه‌های هالووین دنیا شرکت کنیم. هیجان داری یا نه؟ خیلی، ولی من نمیتونم دیگه بخندم اینجا. در حال من یک ملکه قلب‌ها هستم، فوق‌العاده به شدت حسود و عقده‌ای، مثلا نباید بخندم. خنده شیطانی که میتونی بکنی دیگه. آره.
چیز پامکینه. پامکینه. کدو میشه پارسیش. کدو تنبل. فرهاد دمت گرم. فرهاد دوست داریم. اینم فرهاده. فرهاد. آره چه تبلیغی کرده. فرهاد ما هم تبلیغتو کردیم، نمیشناسیمت ولی موفق باشیم. اوه چقدر باحاله. اوه اینا رو. چقدر خوبه. آره. یعنی چی؟ این چی بود الان؟ تبلیغ چی رو داریم الان تبلیغ می‌کنیم؟ همشون؟ به نظر میاد. راست میگی. اون دیگه گروه خودشه. Pirates of the Caribbean, huh? یکی گنگ لوچاست، گروه لوچا. لوچا لیبره که تو مکزیک دیده بودم، کشیگرد مکزیکی. لوچا یعنی جنگجو. گروه لوچا یعنی گروه جنگجوها. حالی که اینا آمریکاییش باز آدم ها نکن همش رد کرده پا آره راه بدن غیر بدن چقدر اینا تنبل بودن عشق اینا کرد آره دو تا از دوستای خوبمونم اومدن یکیشون از بچهای نیوورلینزه که تا پیام داد ببینیم همدیگه رو و یکی هم از فلوریدا اومده چه خروسی داریم این خروسمون اسمش حسین از فلوریدا اومده
همسایه ما هم بوده بچگی. آره بعد ایشون هم که خانیه نیو اورلینز بوده. با این چقدر خوب پوشیده کوینیش. ببینین بعد برنامه چقدر زمینا کثافت شده، ولی خب تا یکی دو ساعت دیگه میان همه رو جمع میکنن. بچه ها همه آماده این بریم پارتی کنیم؟ برو بریم. میگم یه ذره برو جلوتر منم بپرم بالا. عجب خروسی داریم. بچه تو می عجب بالی. خوش آمدید به مانستر مش. این دیگه افتر پارتی رسمی اون خرید است. به خاطر همین دیگه ما اینو اومدیم $40 ورودی دادیم. ولی خب یه سری هم دیگه به جای اینکه بیان اینجا میرن تو خیابون بربن، همون جایی که همیشه و هر شب تو نیو اورلینز شلوغه. ما اونجا رو فردا شب آخر موسیقی بالاخره. Clowns with crooked grins, wheels that creak, the game begins. Strings of lights like tangled stars, a fun house maze, no exits are these masks we play. Dance in the dark.
هم هتل هیلتون. اینجا رو ما شبی $120 گرفتیم با حالا $50 هم پول پارکینگ، ولی خیلی دیل خوبی بود. از یه سایتی همینجوری آفر اومد، وقتی داشتم تو نقشه نگاه می‌کردم دیدم خیلی ارزان‌تر از نرخ آتیشه، میگفتیم بیایم اینجا. و همچنین خب نزدیک همین پریده بود که رفتیم، قشنگ پیاده رفتیم، پیاده برگشتیم، خیلی راحت بودیم. خب بریم تور داخلی اتاق رو ببینیم. بهمون 2 تخته دادن. حالا ببینیم ویوشه. رودخونه رو داریم واقعا. آره پولو داریم میبینیم از اینجا. اینم از دستشوی حمومش. خوبه دیگه، همه چی عالی و مرتب. صبح پا شدیم رو به این منظره و قراره بریم که حسابی شهر زیبای نیو اورلینز رو بگردیم. صبحمون رو شروع کردیم توی خیابونای نیو اورلینز، داریم میریم سمت فرنچ کوارتر که اکثر جاذبه‌های شهر همه جمعن توی یه دونه محله توی شهر نیو اورلینز به اسم فرنچ کوارتر. اینجا هم که یه سری از این هتل‌ها هستن، من جمله هتل خودمون بغل رودخونه است که بهش میگن ریور واک. اونجا رو هم حالا بعداً میریم میبینیم. چی شده؟ لباس خوب برای کاستیوم سال دیگه ایریک انتخاب کردیم که اینجا بهتون میخوام نشون بدم. این لباس آینده سال آینده احسان قرار باشه. از سینگلی در بیا بینو میپوشم سال دیگه. به جای اون لباسی که رفتیم اون روز از والمارت برش گرفتیم، اینو سری میگیریم. اینجا هم مثل کوبا دایکیری داره، نوشیدنی معروفی که تو کوبا همه جا بود. این صفی که میبینین مشاهده میکنین مال رستوران روبی اسلیپره که 2 تا شعبه اینجا داره، یکیش 10,000 تا ریویو داره، یکیش 5,000 تا. ریویوهاش هم بالاه ها، 4 و 5 4 و 6 روی گوگل. و برای همین اومدیم اینجا، ولی همونطور که میبینین 1.5 ساعت گفتن که صفش طول میکشه و برای همین دیگه حالا میریم یکم میگردیم و بعداً برمیگردیم. اینجا یه سری سوغاتی فروشی‌های خیلی قدیمی داره که خیلی معروفن و باید بهشون سر بزنیم. این یکیشونه. چقدر چیزای عجیب غریب روش میفروشه. در ضمن هم بگم که اینجا مردم این شهر خیلی به جادو جنبل و اینا اعتقاد دارن، برای همین به شدت فالگیر و اینا توی خیابون میبینید و حالا مغازه‌های سوغاتی فروشیشون ببین چه خبره. اینجا احتمالاً گوشت تمساح هم داره. کلاً گوشت تمساح و پای قورباغه هم توی شهر نیو اورلینز خیلی زیاده. امیدواریم که امروز بتونیم امتحان کنیم. بالاخره غذامون رسید تو رستوران روبی اسلیپرز. حسین عزیزم بهمون ملحق شد. صبحونه یا برانچ اصیل لوئیزیانایی می‌خوایم بزنیم. حدود 1 ساعت وایسادیم تا وارد این روبی اسلیپری بشیم. 3-4 تا هم شعبه داره اینجا و هر کدوم از شعبه‌هاشو که می‌رفتیم بین 1 ساعت 1 ساعت و نیم وقت میداد بهمون و می‌رفتیم توی ویت لیست. ولی اینجا دیگه تنها جایی بود که 40 دقیقه مجبور شدیم وایسیم. و اینکه بگم که بلادیمیریاش خیلی معروفه و میموسای روبیه که آب انار بهش زدن و دیگه ساندویچاش هم که خب دیگه فوق‌العاده گفتن خوشمزه است. حالا بخوریم ببینیم که چطوره. جای شما خالی. طرف گفتش که کلاسیک ترین غذاش این بیسکت و گریویه. این بیسکت همین نونای بیسکویت تور فرانسویه با این گریوی که مثلا میشه حالت سادرن داره، یه ترکیبی شده و کنارش هم یه تخم مرغی داره. بلادیمری هم که در اصل تو پاریس ابداع شده، نوشیدنی الکلیه که آب گوجه و فلفل و لیمو و اینجور چیزا داره و اینجا لوئیزیانا هم به خاطر سبک فرانسویش آوردتش. این هم بقیه غذاهای بچه‌ها. این خیابون پت و پهنی که داریم توش راه میریم اسمش کانال استریت، خیابون اصلیشه. این خیابونای بربن و رویال و نمیدونم این خیابونای معروف دیگه‌اش توی این ناحیه فرنچ کوارتر همه عمودن به این خیابون اصلیه. نکته جالبی که راجع به اینجا می‌خواستم بگم اینه که خب خیلی‌ها لوئیزیانا رو به عنوان معماری استعماری دوران فرانسوی‌ها میشناسن، در صورتی که ساختمان‌های قدیمی که می‌بینیم
اکثرا معماری دوران استعماری اسپانیاست، به خاطر اینکه در واقع فرانسه وسطای قرن 18 اینجا رو از دست میده، یعنی توی جنگی با بومیای اینجا شکست میخوره و بعد از شکست در اون جنگ قسمت‌های فرانسوی زبان این ناحیه بیشترش میرسه به حالا انگلیس اون موقع و اسپانیای اون موقع. از وسطای قرن 18 اسپانیایی‌ها بودن که اینجا بیشتر ساخت و ساز کردن، نه فرانسوی‌ها. ولی در واقع نقشه شهر سبک فرانسوی داره، نقشه کوچه پس کوچه ها، عرض خیابونا، تمام اینا سبک فرانسوی داره، توسط فرانسوی‌ها طراحی شده، ولی معماری استعماریش بیشتر مال زمان اسپانیایی است. به خاطر همین اینم خیلی ویژگی جالبیه توی نیواورلینز که سبک معماری استعماریش ترکیب فرانسوی و اسپانیاییه. و البته که اواخر قرن 18 باز دوباره ناپلئون اینجا رو از اسپانیا پس میگیره، ولی دیگه چند سال بعدش همون داستانی که میفروشدش به آمریکا پیش میاد. قبل از اینکه فرانسه این ناحیه رو به آمریکا بفروشه یه مدت طولانی دست اسپانیا بوده. اسپانیا به خاطر قدرت ناپلئون پسش میده به ناپلئون، ولی خب فرانسه هم آخرش به خاطر اینکه قدرتش خیلی توی این ناحیه ضعیف شده بوده، به خصوص بعد از انقلاب هایتی میفروشدش به آمریکا. این الان خیابون بربنه که عمود به همین خیابون اصلی. این اصل زندگی شبانه و وحشیگری‌های معروف نیواورلینز توی این خیابون اتفاق میفته که شباش خیلی بالاتره. به خاطر همین ما فعلا میریم خیابون عمود بر اینجا رویال رو میبینیم و یکم بعد برمیگردیم توی این خیابون بربن. اینو ببین، طرف قزنفر اسمش. حالا رسیدیم به خیابون رویال، یکی از فرعیای معروف این شهر توی فرنچ کوارتر که میخوایم بریم اینجا رو ببینیم. و این خیابونیه که خیلی به شعبده بازاش و فالگیر و جادو جنبل و اینا معروفه. یه دونه بار ومپایر هم توش هست که در انتهاش بهش میرسیم. حالا یکم بخوام دقیق‌تر راجع به تاریخش بگم، یکم برگردیم عقب. اسپانیایی‌ها موقعی که اومدن تو قاره آمریکا اواخر قرن 15 بود و همون موقع‌ها یکم بعدشون فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها یه تعدادی از این اکسپلوررهاشون، این کسایی که می اومدن با کشتی میگشتن دنبال جای جدید، هاشون رسید به قاره آمریکا. ولی در واقع تا اواخر قرن 15 و اوایل قرن 17 فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها جاپای محکم اینجا نگرفته بودن، تا اینکه دیگه همون سال 1600 و خورده‌ای فرانسه و انگلیس همزمان میان قسمت‌هایی از قاره آمریکا رو میگیرن. انگلیس که خب بیشتر رفته بود دور و بر ویرجینیای کنونی و فرانسه هم از کانادا گرفته تا این پایین دیگه بالاخره آروم آروم رد پاشو گسترش میده. حالا همزمان با اینکه انگلیس و فرانسه و اسپانیا هر کدوم برای خودشون داشتن تو نواحی مختلفی از این قاره تسلط پیدا می‌کردن، خب خیلی از این جزایر کارائیب هم بینشون تقسیم شده بود دیگه. حالا البته یه سری از جزایر کارائیب و حتی بعداً هلند هم اومده گرفته. کلاً همه این استعمارگرای اروپایی بالاخره یه رد پایی توی این ناحیه داشتن. خیلی از این جزایر کارائیب دست فرانسه بود و به خاطر همین اونا برده‌هاشون خیلی هاشون برده بودن سمت جزایر کارائیب. و موقعی که حالا توی این لوئیزیانا خیلی ساخت و ساز جدی میگیرن، خیلی از اون افراد از اون برده ها رو از اون جزایر کارائیبشون منتقل میکنن به اینجا و به خاطر همین اینجا خیلی فرهنگ و زبان کریول داره. حتی هنوز یکی از زبانهای کریول اینجا دیده میشه. حدوداً 150,000 نفر از اهالی نیواورلینز و ایالت لوئیزیانا یا زبان کاژون صحبت میکنن که فرانسوی قدیمیه، مثلا روستاییه که توی کانادا بوده و بعد منتقل شده به اینجا، یا کریول که ترکیبی از فرانسوی و آفریقایی و بومیای نواحی کارائیبی که به عنوان نیروی کار منتقلشون کردن به این قسمت. کریول کلاً یه واژه‌ایه که به طور کلی برای نژاد و زبونای ترکیبی نواحی کارائیبی استفاده میشه که معمولاً یه اروپایی توش هست، یعنی یه شاخه اروپایی داره، یه آفریقایی و یه بومی کارائیبی. و به خاطر همین خیلی کریولای مختلف وجود داره. یه سریاش مثلا بیسش بیشتر فرانسویه که با آفریقایی و چیزای دیگه مخلوط شده، یه سریاش بیسش اسپانیاییه. کلا خیلی واژه پرکاربردیه توی نواحی کارائیب و اینجا هم یکی از زبونای کریول همچنان توی ناحیه لوئیزیانا دیده میشه.
و به خاطر همین هم هست که کلا سیاه‌پوستایی هم که توی این ناحیه هستن تعدادشون هم خیلی زیاده. کلا از نظر نژادی یکم تفاوت دارن با نژاد آفریقایی آمریکایی جاهای دیگه آمریکا. این ناحیه کلا رسید به اسپانیا، بعدش ناپلئون پسش گرفت و در نهایت دیگه آمریکا از فرانسه خریدش به قیمت 15 میلیون دلار از فرانسه خریدش و دیگه بعداً کلاً ترکیب جمعیتی و فرهنگی این نواحی خیلی عوض شد به جز این نیوورلینز که همونطور که قبلا گفتیم خاطر ریشه‌های عمیق فرانسوی و کریولی که داشت تا حد زیادی اون فرهنگ رو حفظ کرد. یکی از چیز عجیب غریبی که من الان اینجا خیلی جلب توجه کرد بر من، خب من که از تگزاس میام، تگزاس همینجا بزرگه. اون SUV عقبیه ماشین کوچیک پلیس حساب میشه داخل تگزاس، یعنی از اون کوچیک‌تر من ندیدم تو تگزاس. این اسباب بازی چیه اینجا؟ این فکر کنم باش بچه جابجا میکنن چیه؟ ماشین پلیسشون رسما واقعا ماشین پلیسه. بابا این سگ و گربه‌ها رو دستگیر میکنن توش میبرن، چیز دیگه جا نمیشه این تو. همچین چیزی داخل تگزاس کسی محلش نمیذاره. من که براش وای نمیستم بیاد. اگه تونس بگیره منو. سریع‌ترین خودروهای میدین امریکانی که وجود داره داخل تگزاس به عنوان ماشین پلیسه. همونجوری که دبی ماشین جهانی میذاره، آمریکا به خاطر قانون اون هزینه‌اش که هست با ماشین آمریکایی باشه تا جایی که من میدونم که به جز نیویورک که همه ماشینا هست. تگزاس میدونم همه ماشین آمریکاییه، تعداد زیادی هلکت داریم، تعداد زیادی کوروت داریم و این اسباب بازیه. یه سوال دارم از حسین عزیزمون بر وزن زین. اسمش رو زین میگه. اگه با ماشینت که حالا ماشینش هم مثلا ساخته آورده بالا گنده مونده، اگه این ماشین پلیس برات بوق بزنه چیکار میکنی؟ یا مثلا بیاد نزدیک چیکار میکنی؟ این پشتم باشه چراغ بزنه پیدا نیست، میاد زیر شیشه عقب ماشین بعد تو آینه ببینی چیزی نمیبینی پشت. اصلا نمیبینه، وای نمیسی واقعا، اصلا ابهتی نداره. یه چیزی بغلش نوشته که این دونیشن یه کمپانی تو نیوورلینز، بیشتر احتمال زیادش فرار مالیاتیه. فقط برای این دونیشن کردن که یه فرار مالیاتی داشته باشن و خیلی استفاده هم ندارن، فقط این برنامه پارکش کردن اینا رو. بعد میگن ایران فساد زیاده. اینجا هم ساختمون دادگستری شهر چیف جاستس پاسکال کورت هاوس. این تابلوی زیبا رو ببینین، قیمتش $8,000 ناقابل. 8,000؟ آره، تشریف بیارین اینجا ببرین خونه. همه این تابلوهایی که دیدین همه بر اساس مدل‌های واقعیه که مدل‌ها رو نقاشی میکنه، بعد از خودش اونو نقاشیشو میکشه از روی اون مدل. ببین چقدر جذابه. 23,000 ناقابل. این یکی هم $66,000 ناقابل. آقا این چی بود قضیهش؟ این تاج محل رو کشیدن $55,000. $54,000 به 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 به، میارزه کاملا، بالاخره تاج محل دیگه، الکی که نیست. این چنده؟ این قیمتی نداره، 28. خب خوبه که اگه اون 55 این 28 رو بخریم ببریم. آره ماشین جا نمیشه. با پول اون میتونیم 2 تا از این برداریم ببریم. منم موافقم. ولی نگاه دیتیلش رو نگاه به شهر عقبه، قشنگ ابرش رو داخلش انداخته. من خیلی ماه رو با اینکه پشت ابر دیتیل داره یکم گیجه واسه من. داری توجیه میکنی قیمتشو، وگرنه من ترجیح میدم اینو پرینت کنم. نه دارم بهونه میارن که اصلا من پول نمیدم. دارم ما نمیدم. آره. ببین اینجا نقاشی پیکاسو رو گذاشته کنار میره چاغار. اینجا خیلی به موسیقی جاز معروفه، به خاطر همین این تابلوها قشنگ اومده روح نیوورلینز رو به نمایش کشیده با موسیقی خیابونی و جاز و تصویرهای خیلی زیبا از جنب و جوش خیابونا.
خیلی قشنگه این تابلو. واو، من واقعا این تابلوهاشو دوست دارم. اون نگاه اون بالاییه چقدر قشنگه نیکا. این یکی Maybe they don't want to, yeah. Maybe they just need to, yeah. Maybe I can see through, yeah. All of these angles. All of the riffraffs, all of the shambles, all of the sacrifices and gambles, all of the heat in the kitchen can you handle, all of the blowing of the flame like a candle, all of the doing all the same as shambles, all of the drama, all of the scandals, all of the take me to the beach with my sandals. All of these angles, everywhere angles. اینجا یه فروشگاه اصیل فرانسویه. اینجا همه اینا فالگیرن، نشستن دارن فال مردم رو میگیرن. اینجا الان میدون جکسون، یکی از نمادین ترین نقاط نیو اورلینز، به خاطر اینکه دور تا دور این میدون و این پارک ساختمان‌های تاریخی و آثار نمادین شهر نیو اورلینزه. این طرف وسط این پارک مجسمه اندرو جکسونه که هفتمین رئیس جمهور آمریکا بوده و کسی بوده که از نیو اورلینز در مقابل نیروهای انگلیسی دفاع میکنه. در واقع بعد از اینکه آمریکا از انگلیس مستقل میشه و بعد از اینکه کل این نواحی از فرانسه میخره، بازم انگلیس یکم لشکرکشی میکنه، سعی میکنه یه قسمتایی رو از آمریکا پس بگیره. این اندرو جکسون اون کسی بوده که از این ناحیه حفاظت میکنه و بعداً میشه رئیس جمهور آمریکا. و این طرف این کلیسا یکی از نمادین ترین تصاویر شهر. کاتدرال سنت لوئیس، قدیمی ترین کلیسای جامع کاتولیک تو کل آمریکا که سال 1727 ساخته شده اولین بار، ولی بعداً حالا توی آتش سوزی سوخته شده و یه بار دیگه هم بعدش بازسازی شده. ورژنی که الان می‌بینیم مال 1850 ولی خب در جای همون قدیمی ترین کلیسای جامع ساخته شده. دقیقاً سمت چپش ساختمون فرمانداری اسپانیا، زمانی که اینجا دست اسپانیا بوده، بهش میگن کابیلدو، به خاطر اینکه کابیلدو این مراکز فرمانروایی بوده که اسپانیا توی ایالت‌های مختلف تحت فرمان خودش میزده خارج از کشور. و این طرف هم که دقیقاً یه ساختمون شبیه اون کابیلدو ساختن، ولی میگن کلرژیا اینجا زندگی میکردن. در واقع مقامات بلند مذهبی توی این یکی ساختمون زندگی میکردن. و این ساختمونای آجر قرمز که الان یکم پشت این درخت‌ها قایم شدن، اینا جزو قدیمی ترین ساختمان‌های مسکونی آمریکا هن که از زمان فرانسوی‌ها به همون شکل نگهداری شدن. به خاطر همین اینا هم خیلی تاریخی هن اطراف همین میدون. حالا اومدیم داخل این کلیسای جامع معروف رو ببینیم. صبح بخیر. بالاخره هانیه هم بهمون ملحق شد و از هانیه پرسیدیم که قضیه این همه جادو جنبل و وودودال و اینا چیه توی نیو اورلینز. میخواد یه توضیح مختصر بهمون بده. اینجا خیلی اعتقاد دارن به وودودالز و اینا، یعنی اصلا یه سری عروسک میفروشن با سوزن کنارش که تو میتونی سوزن بزنی. اینجا مسابقات فوتبال هم که برگزار میشه خیلی جالبه، مثلا نشون میده که طرفدارای تیم سینتس که مال شهر نیو اورلینزن مثلا عروسک گرفتن دستشون دارن سوزن میزنن که طرف مثلا تیم مقابل ببازه. ریشش برمیگرده به خیلی سال پیش. یه خانمی بوده، فکر کنم اسمش ماری آنت بوده، یعنی صداش میکردن خاله ماری. همینجا هم دفن شده. بیمار میبردن پیش، شفا میداده، یا حالا مردم آرزویی داشتن با آرزوشون میرسونه. حالا 2 بار 3 بار این اتفاق افتاده دیگه. خیلی اعتقاد دارن. الان یه سری مغازه هست اینجا کلا مثلا مخصوص فروش مثلا چیزای وودو و یه سری عروسک‌های حالا با تم آفریقایی اونو میذارن، نه که بپرستن، ولی یه جوریه که انگار
یه قداستی داره براشون این کانسپت. معروف‌ترین چیز توی نیوورلینز که هر سال فستیوالش هم برگزار میشه و توریست از کل اروپا و آمریکا میان اینجا جاز فستشه، یعنی یه فستیوال واسه جاز دارن. حالا اینکه اینقدر اینجا به جاز معروف شده برمیگرده به خیلی سال پیش که برده ها و سیاه‌پوستا اجازه نواختن ساز نداشتن، ولی تو نیوورلینز یه پارک اون جلوتر لوی آرمسترانگ اونجا جمع می شدن از جاهای مختلف، لوکالا می اومدن، سیاه‌پوستا می اومدن ساز می زدن. این سازه تقریبا هر کسی از همون جایی که اومده با خودشون سنتش و فرهنگش آورده تلفیق شده جاز. برای همین اینجا انقدر براشون جاز مقدسه. کلی لایو جاز بار هست که رایگان آدم میتونه بره توشون جاز گوش بده. این سمتم کافه دومونده است که هانیه میگفتش یکی از خوشمزه ترین پیراشکی‌های این نیوورلینز رو اینجا داره و خیلی هم معروفه. حالا می‌خوایم بریم پیراشکی‌هاش هم امتحان کنیم. بریم. اینا رو ببینین یه سری هم نشستن اینجا شیر میگن، یعنی بهشون پول میدین براتون شیر میگن. بعد درجا هم منتشرش میکنن. اینجا هم نوشته نیوورلینز یه زمانی پایتخت ایالت اسپانیایی لویی بوده، دقیقا قبل از اینکه ناپلئون از اسپانیا پسش بگیره و اسمش هم بوده کیه د سانتا آنا. حالا تو همین ساختمونم یه ومپایر کافه هستش که بهتون نمیگم قراره توش چه چیزا که ببینیم و چه چیزا که بخوریم. سورپرایزه. بالاخره وارد ومپایر کافه شدیم بعد از 1 ساعت و نیم انتظار که ببینیم اینجا به چه شکله. ببین اینجا قسمت بلاد بگز داره که نوشیدنی ها رو توی کیسه خون سرو میکنن. چشمای این خانم با این کیسه های خوناشامیمون رسید. توی خیلی از فیلم ها ومپایرها میرن از این کیسه های خون آدم ها میدوزن و میخورن. این هم توی همین کیسه ها برامون خون ومپایر آوردن بخوریم. خلاصه بچه ها سلامتی. سلامتی غیر ومپایر. خیلی هم فضای کافش حسابی مخوف و دنج و باحاله، نه؟ خونه تو خوشمزه تر بود. آخرش هم برامون ومپایر استیکر آورد که بچسبونیم به صورتمون. میخوام نفهمیدم این دقیقا چیه. گفت دار خونه که از ذهنتون آویزون شده. شیرینی های معروف نیوورلینز که بهش میگن پرلینز و خیلی شیرینه. حالا داریم وارد فرنچ مارکت میشیم، فرنچ کلونیال مارکت که سبک بازارش مال دوران استعماری فرانسویه. هانیه میگه همه این کلای واقعی هن.
چشماشون تیله گذاشتن ولی آره. اطلاعات دارم مونده 10 و 99 9 و 99 اینا هم 50 شونه با این دندوناشون هم گردنبند درست ماله. این آقا هم گردنبند. اینا گردنبند دندون تمساح. طبق افسانه‌ای که دارن این وودودالا یا عروسک‌های وودو رو اگه بگیری و یکی از وسایل خودت یا همون شخصی رو که می‌خوای جادو جنبل بکنی رو بذاری تو این باکسه کنار این وودودال، سوزنایی رو که توش بکنی هر کدوم یه تأثیری روی اون آدم اون شخص میذاره. مثلا سوزن زرد اگه بکنی داخلش براش ساکسس میاره یا موفقیت میاره، اگه سوزن سفید رو بکنی براش انرژی مثبت میفرسته و همینجوری رنگ‌های مختلف، نمادهای مختلف. بعضی‌هاش هم که منفی و تلس میکنه، بلک نگاتیو و اینا. در ضمن اگه دنبال عروسک‌های وودو هستین بیاین سراغ شماره 141 کلی عروسک‌های وودو خیلی خوب داره. I will love you anyway, even if you cannot stay. Oh, sweet thing, don't you know you are everything? To satisfy you, you're not mine, I can't deny it. Don't you hear me talking, baby? I'm going crazy. اینجا فرهنگ جاز رو میتونیم به قید تصویر توی این نقاشی دیواری ببینیم. درست کنارش هم یه نقاشی دیواری دیگه است که در کنار این ساختمان‌های نمادین میدون جکسون که راجبش صحبت کردیم اومده سیمون بولیوار رو کشیده که تو ولاگ کلمبیا راجبش صحبت کردیم. کسی بوده که انقلاب‌های آمریکای جنوبی و استقلال از اسپانیا رو شروع میکنه و این شخصیت که رهبر انقلاب هایتی و استقلالش از فرانسه بوده که اینجا تحت تاثیر و با همکاری همون سیمون بولیوار این اتفاق میفته و دلیلی که اینو تو نیوورلینز میبینیم اینه که همونطور که گفتم خب هایتی هم مثل نیوورلینز دست فرانسه بوده و کلا دموگرافی و جمعیت اینجا خیلی با هایتی با هم دیگه نزدیکی داره و خیلی از همون افراد هایتی بودن که اومدن اینجا و در واقع اون افراد کریول نیوورلینز از همونجا اومدن و این انقلاب هایتی هم باز دوباره تو شکل گرفتن این دموگرافی خیلی مهم بوده چون که در طی اون انقلاب خیلی از ساکنین هایتی از هایتی فرار میکنن و میان نیورلینز ساکن میشن و به خاطر همین این اتفاق توی تاریخ نقش مهمی توی نیورلینز هم داشته. این شهر نیورلینز کنار رودخونه میسیسیپیه و چون اینجا خیلی سیل میاد و بعدا یه دونه دیوار به این بلندی رو کنار شهر درست کردن و نگاه کنین یه دونه هم اینجا در داره، در ضد آب خیلی فولادی ضخیمه که زمانی که بارون شروع میشه و ممکنه سیل بیاد این در بسته میشه که یه وقت آب وارد شهر نشه. از این دو روز که میگی مثلا بیا یکم بری توی غذای دوست پسرت عاشقت شه بعد ازدواج کنه خورشون میکنه. وقت خدافزی با دوستامون رسید. حسین داره برمیگرده اورلاندو، هانیه هم که میره به درساش برسه. موفق باشی برای امتحانات و همه چی. مرسی، خدافظ. اینجا هم یه هانتد واکینگ تور داره برگزار میشه که در واقع یه سری هم میان از شما پول میگیرن و میبرنتون دور تا دور این خونه ها نشونتون میدن، میگن که مثلا اینجا روح دیده شده یا مثلا اینجا خونه روح داره. الان از کنارش داشتیم رد میشدیم، داشت میگفتش که اکثر دستشویی زنونه های این شهر همه هانتد هستن، یعنی پر روح و اینا توشه. این تورای هانتد رو قبلا تو سن دیگو یه دونه‌شو رفته بودیم. کلا یه مقدار بی‌مزه‌ن دیگه. الکی میبرنت این ور اون ور میگن این خونه مثلا صندلیش صدا میده شبا. از این مسخره بازیه. ولی خب ما دیگه همون یه بار رفتیم، تجربهش کافی بود. چقدر باحال، اصلا انتظار نداشتیم که
برنامه امروز هم ادامه داشته باشه پریدش. ما فکر کردیم فقط مربوط به دیشبه، الان اومدیم تو خیابون بربن میبینیم که اینجا فستیوال و پریده. اینجا آخون داریم برای زمان هالووین آوردن که اینجا فالت بگیره. یه مراسم عجیبی که راجبش شنیدم ولی ندیدم، توی مراسم مردیگرا رسن از اون بالای بالکونا از اون گردنبندا میندازن رو سر یه سری از این خانوما، بعد اونا باید فلش کنن. این یکی فالگیر حرفه‌ایه ها. بچه این خیابونه خیلی باحاله. بیان همجا ادامه بده. خیلی باحاله. ولی ما لباس هالووینی نپوشیدیم که. نه امروز لباس هالووین، تم هالووین نیست آخه. حالا اومدیم کافه دومون که کافه خیلی معروف و نمادین نیوورلینز. این کافه لاتش که بهش میگه کافه اولی. یه آشنا پیدا کردیم. خب با دوستای گلمون خدافظی کردیم. یه سری دوستای دیگه اینجا پیدا کردیم. از آتلانتا اومدن. پیگاه عزیز. خیلی خوشبختم عزیزم. مرسی. برادرشون و مادرشون که دوست ندارن تو ویدیو باشن. دور هم نشستیم. آره احسان که همچنان چسبیده به خودمون و حالا اومدیم پیراشکی بزنیم، پیراشکی معروفاش ببینیم که چه طعمیه. قهوه‌اش هم خیلی معروفه و قهوه‌های فرانسویه اینا. اسم این چی بود شما یادتون بود؟ مینیون، میگینت، بیگنت. تو هر باکسش 3 تا میاد و قیمتش هم حدود $4.5 هر یه دونه باکسش و قهوه‌اش از پیراشکیش گرونتر بود ولی خیلی خوشمزه است. مثلا ما یه دونه باکس 3 تای پیراشکیشو با 3 تا قهوه رو حدودا $17 دادیم و خیلی هم نمادینه دیگه، اصلا فوق‌العاده معروفه، میگن خیلی خوشمزه است. حالا امتحان کنیم ببینیم. حالا یه نکته جالب دیگه هم راجع به این کافه هست که آقا پارسا میخواد برامون توضیح بده. خیلی خوشحالم که تو این ولاگ هستم. خواستم یه سری اینفورمیشن راجع به چیکوری بدم که اینجا خیلی فیمسه، بخشی از ترادیشن نیوورلینزه. داستانش هم اینطوری که اوایل 1800 که شورتج بوده، قحطی و اینا، کافی خب کم بوده، اینا دنبال یه سری راه حلایی بودن. بعد چیکوری ریشه یه سری گیاهه که رستش میکنن و به کافی اضافه میکنن و وقتی به کافی اضافه میشه یه مقدار دنستر و کریمی‌تر و حالت چاکلت، انگار مثلا به شکلات اضافه شده و این بعد اون تبدیل شد به یه ترادیشن نیوورلینز که الان هم که دیگه کافی شورتجی وجود نداره، اینجا به عنوان یک ترادیشن اضافه میکنن به کافیشون و تو منو هم اگه نگاه کنید زده مثلا try New Orleans coffee and chicories. من گفتم که شاید دوست داشته باشین ببینید. این الان خانم تلس میشه دیگه. Shadow is, they know me and Jack Daniels got a history.
جدیدمون هم خداحافظی کردیم، باید برمیگشتن سمت یه شهر دیگه. ما خودمون خیلی وقتا جاها رو تون میریم که بتونیم جاهای بیشتری رو ببینیم چون وقتمون محدوده برای سفر، ولی این نیورلینز با این حس و حال و هوای باحالی که داره حیفمون اومد کم وقت بذاریم. هم دیشب رو داشتیم، هم کل امروز، هم امشب، که قشنگ بتونیم حالا هوای این شهر رو کامل بچشیم و حذف کنیم. ولی دیگه این دوستامون حالا فکر کنم باید یه بار دیگه برگردن اینجا. واقعا من از این شهر خوشم اومده. خیلی اینجا فضاش باحاله. But you dear, I was so lost, but now I'm found, now I see. When we've been there 10,000 years, oh, I'm found, I was blind, but now I see. Dr. Wiggins on the piano. Let the brass band shout, let the rhythm ring. Feel the soul of the city in everything. Bourbon Street Boogie, feel it in your soul. Boogie, boogie, let the good times roll. Here is German Germany, rises like a Memphis above the Serengeti. اومدیم یه دونه سوپرمارکت که یکم آذوقه بخریم، آبجو و اینا. فهمیدیم همینجا الیگیتور بایت هم داره. کلا این گوشت تمساح که تیکه تیکه مثل کباب تور میفروشن خیلی اینجا بابه، حتی توی آبجو فروشی و مارکتش هم هست. این هم از آذوقه ما. بزنم سلامتی. دقیقا مثل لاس وگاس توی نیو اورلینز هم پر از این اسلاشی هست که توش نوشیدنی‌های ودکا، تکیلا، رام، چیزای مختلف قاطی کردن و خیلی خوشمزه است. یکیشو گرفتیم که با هم دیگه شیر کنیم. این یکی به سبک وودوه، برخلاف لاس وگاس این یکی وودوییه. تم هالووین اسکلت روشه. اینم اسم آبجو فروشیشه.
خب بالاخره غذای کلاسیک لوئیزیانایی ما رسید. پای قورباغه، خورده های تمساح و ماهی و میگوی سوخاری. به اینا میگن غذای کاژون. کاژون هم که همون شاخه فرانسویه که از کانادا وارد اینجا شد. این سبک غذا اینجا خیلی بابه و ما امشب اومدیم امتحان کنیم. جای شما خالی. در ضمن هم اضافه کنم که گوشت قورباغه، مخصوصا این قورباغه‌های بزرگ که رونشون شبیه رون مرغه، خیلی توی فرانسه بابه و توی این غذای لوئیزیانا هم که از فرهنگ فرانسوی اومده خیلی دیده میشه. و گوشت تمساح هم کلا توی جنوب آمریکا، ایالت‌های مثل فلوریدا و لوئیزیانا خیلی چیز مرسوم و عادیه. اینا هم جزء کوزین معروف لوئیزیاناست. تا اینجا پای قورباغه خیلی مزه مرغ دریایی میده، یعنی یه حالت دریایی طوری داره، یعنی مثل قشنگ ماهی طوره ولی مرغ طوره، یعنی چه عجیب نمیدونم چی توضیح بدم. درود بر شرفت. من دقیقاً نظرم همین. اون الیگیتور یا میشه الیگیتور میشه تمساح، درست میگم؟ بله بله. خیلی گوشش خوشمزه‌ام. یاد ماهی مرکب افتادم. ماهی مرکب من خیلی دوست داشتم. جنوب جزیره هرمز میرفتم، خیلی خوشمزه. اینم خیلی طعم خیلی لذیذی داره. جای بقیه خالی. سلامت همگی. نوش جان. Neon lights are dancing on the cobblestone. Ooh, yeah. Trumpets blowing wild, got a rhythm of their own. Laughter spills like whiskey, oh, it's in the air. But these last $2 I'm not gonna lose. These last $2 I'm not gonna lose. Oh, I'm going for my best friend. اینم از منظره رود میسیسیپی کنار هتلمون که دیگه آخرین منظریه که قراره امروز ببینیم و بریم به سمت ایالت بعدی. امروز هم حسین دورکاری میکنه تا چند ساعت دیگه راه میفتیم. اینجا در ضمن این قایقا هم هستش که میشه اجارهشون کرد، حد $20 نفری سوارشون شد و یه تور رودخونه‌ای باهاش داشت. حالا اومدم ارنست کافه نزدیک هتلمونه تا حسین کم دورکاری بکنه. من الان 3:30 هنوز غذا نخوردم. گفتم یه غذایی هم برای خودم بگیرم برای حسین و بعد دیگه راه بیفتیم به سمت ایالت بعدی. خب اینم از غذای من. رو به این منظره طبقه دوم اومدم نشستم. خوبه دیگه، هوای خوبیه و یه باد خوبی میاد، در کل بد نیستش دیگه. خب حالا برگشتم پیش حسین. حسین کار تمام شد؟ آره دیگه حالا یه کمیش هم موند برای شب که میرسیم اونجا. امروز دیگه متاسفانه دوباره هفته کاری شروع شد. چقدر خوب بود ما یک شنبه نیو اورلینز بودیم، قشنگ تونستیم حسابی از زمانمون لذت ببریم. ولی حالا دیگه خدا این هفته رو به خیر بگذرونه. 3-4 تا شهر قراره عوض کنیم. هر روز صبح تا عصر باید کار کنیم. امروز هم از 8:30 صبح تا 4:30 بعد از ظهر تو هتل کار کردیم و الان باید بزنیم راه سمت شهر جکسون میسیسیپی. دیگه وقتشه که جمع کنم و بزنیم راه، ولی یکم از کارم هم موند و تا میرسیم باید بشینم بعد شام یکم دیگه کارام راستوریس کنم. سفر نیو اورلینز و ایالت لوئیزیانامون رو با چشمانداز رودخونه میسیسیپی به پایان میرسونیم تا بریم سمت ایالت میسیسیپی. البته توی ایالت میسیسیپی قراره فقط پایتخت رو ببینیم، برای همین دیگه رودخونه میسیسیپی رو اونجا قرار نیست بهتون نشون بدیم. میریم سمت جکسون، پایتخت میسیسیپی. که این رودخونه هم نداره نه؟ ای بابا. خب امیدواریم از این ولاگ لذت برده بوده باشید و با یه دونه لایک مثل همیشه از کانال ما حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ولاگ میسیسیپی رو هم از دست ندید. میسیسیپی و آلاباما دو تا مقصد بعدی مونن که تو ولاگ بعدی میبینین و بعدمون میریم سراغ تنسی، جورجیا و فلوریدا. با ما در ادامه مسیر هم همراه باشید.
تا ولاگ بعد بدرود. بدرود.